ای بابا، این لگنم که همش کولرش خرابه. قربونت برم، من تا آخر سال صبر کنی عوضش میکنم. حسین جون دلم. دوست داری پیشرفت کنی؟ آره چرا که نه. من یه موقعیت شغلی خیلی خوب گیرم اومده. خب برای همیشه باید از ایران بری. قربونت برم، تو که میدونی من پایان خدمت ندارم، ولی بهت نمیگم نری. چقدر بد. خب اب نداره، تو این 2 سال که تو نیستی من میرم اونجا، همه تلاشمو میکنم، پولامو جمع میکنم که وقتی اومدی با هم زندگیمونو بسازیم. نظرت چیه؟ این پسر که تو بهش میگی لگن 200-300 مایشه، من برام خدمت دیگه نیازی بهش ندارم، میفروشم میدم به تو که دست خالی نری اونور. قربونت برم، من مرسی، دوستت دارم. چی بری؟ سلام، خوبی؟ خوشحالم سربازی تو تموم کردی. من هر چقدر فکر کردم ما هم نمیتونیم زندگی که میخوایم رو بسازیم. الانم من یکی رو اینجا پیدا کردم که زندگیمو دارم باهاش میسازم. اون پولی هم که بهم داده بودی دادم مامانم بهت پس بده. نیمه های شب من عادت های بد میخور خط یکی باورای من جلوی آینه این حالت های ترس منو خیابون با پرسه های شب دیدم یه چیزایی من به چشم که دلم هرچی سرش میاد حقشه دست ناید بودم بی حوصله چون رفتی و افتادم از چشه